ای کاش قدر بودنها را می دانستیم، چون نبودنها خود همین نزدیکی هایند. خدا جان، هر شب به آسمان نگاه می کنم و می اندیشم در این آرامش شب شاید چقدر زیاد باشد قلب‌های شکسته و غمگین و پر اضطراب مانند به قلب من. شاید من تنها شکسته دلی نباشم، شاید مانند من زیاد باشند نفرانی که تو آتش عشق خاموش خاموش می سوزند و تو این نیمه شبها با تو حرف می زنند، گریه می کنند، ناراحت می شوند و بعضا با تقدیر می جنگند. خدایا، تو آرامش دلمان باش. مدت‌ها ایزی پای کسی رو که آرامش را از من گرفته بود جستجو می کردم و بالاخره به خودم رسیدم. من حیرانم از آنی که چرا دوستم نداشت، چرا به خیال من گشت، چرا از ماندن دیده رفتن را افضل‌تر دانست، در حالی که می دانست به او زندگی ندارم. پس چرا زندگیم را بدون هیچ رحمی از من گرفت؟ یا شایدم دوستم داشته غرورش را زیر پا گذاشتن نخواست. همیشه با خیالهای خود را تسکین می دهم که اونو فقط می شد تو خواب دید. عزیزم، میدونی بیشتر از چی می ترسم؟ از آنی که اونقدر فراموشم کنه که روزی کسی نامم رو بگیرد و بگوید این رو می شناسی؟ لحظه با فکر فرو روی و بگویی نه، نمی شناسم، اما نامش آشناست. من در قلبم یک قلب برات ساختم، ولی آن را شکستی و رفتی، تنهاش گذاشتی با غم ها، با گریه ها، با تاریکی ها و سختی ها، در حالی که از همه بیشتر به تو نیاز داشت. شاید در این اشتباهی من بود که دیوانوار عاشقت شدم، دوست داشتم، هستیم را با وجود این همه بیرحمی هایت زیر پات گذاشتم، با وجود دردهای داده و زخمهای گذاشته. شاید همین بود که نزدت بی ارزش شدم. ای کاش اینقدر دوستت نمی داشتم، تا یکم برات اهمیت می داشتم. ای کاش برات نمی گفتم که چقدر دوستت می دارم. عزیزم، میشد بگویی برام که من چقدر کردم؟ عزیزم، میشد بگویی برام که من چی کردم که نزدت اینقدر بی ارزش گشتم؟ اشتباه هم در چی بود؟ یگانه گناه و خطای من این بود که دوست داشتم و خلاص، فقط همین. چرا باید همیشه از عشق رنج کشیم؟ چرا باید همیشه تو میدان بازی زندگی مغلوب شویم؟ آیا زندگی از این همه غالب گشتن خسته نشده است؟ اگر میدونستم که چنین می شود بسیار چیزها رو در گذشته عوض می کردم، از جمله عشقم را به نفرت. فقط همین رو فهمیدم که در زندگی جای بعضی ها هیچگاه پر نمی شود، فقط زخم می شود و تا ابد می ماند. دیوانه تر از خویش کسی می جستم.
дастам бигирифтанду ту дасти ту доданд. ای کاش ما هر دو دیوانه عشقی هم می بودیم، نه این گونه‌ای که امروز هستیم. برام گفتند یک راهی هست که برای احترام خودت باید انتخابش کنی. این است: هر کی قدرت رو نداند رهایش کن. اما اگر او را رها کنم، با خود آرزوها، لبخندها، امیدها و خوشیهای زندگیم رو میبرد. پس چی سود نفس کشیدن من در حالی که زندگی برای من وجود نداشته باشد؟ بعضا از تو نفرت میکنم، ولی در تنهایی به حال خودم میگیریم، چون نفرت هایم از دوست داشتن است، نه بد دیدن. چقدر عجیب است، نه؟ بعضا میخواهی کنارش باشی، با او تکیه کنی، رازی دل گویی و گریه کنی. و بعضا نفرت میکنی، آنقدر که میخواهی هر چقدر از او دور باشی و تنها. بعضا میخواهم بینمش، دیوانه‌وار انتظار این لحظه میشوم و بعضا هم از دیدنش پشیمانی میکشم. این چه حسی است که اینقدر عذابم میدهد؟ نماندن میخواهم و نرفتن. پس با این حس قلبم چی کنم من؟ حالا روزم رو ببین عزیزم، میخواهم کنارم باشی. بگذار من درد کشم، ولی لطفا کنارم باش، چون این دردها یک لذتی دارند که آن را نمیتوان گفت. عزیزم، من در این تاریکی که امروز هستم میترسم، خیلی سخت میترسم. پس لطفا کنارم باش. به تو از نفس دیده زیادتر نیاز دارم، چون بدون تو نفسم بند میخورد. زندگی برای باور کردن و دوست داشتن است. من مدتها باور کردم و دوست داشتم و مدتها راست گفتم و دروغ شنیدم. دلم از این گونه نامردی های زندگی خاموش فریاد میزند. مرا انسانی خیال نکنید که خیلی سرد و خستم. من از سنگ نیستم، فقط زیاد به سنگ خوردم. عزیزم، به هر نفس با عشق تو تمدید می شوم. لطفاً بیا هوای همدیگر را داشته باشیم. شاید فردایی برای ما وجود نداشته باشد و شاید هم وجود داشته باشد و من و تو نباشیم. من در انتخاب عشق خود اشتباه کردم، ولی این اشتباه هم بزرگترین و مهمترین انتخابم بود. پس کنارم باش تا آرامش ابدی را صاحب شوم. ана ҳамин хелшунавандаи азиз, агар хоҳӣ чунин видеороликҳоро боз гӯш кунӣ, пас ҳамон лайкро зер кун. барои ту осон аст ва барои мо хело мефорад. ва агар дар канал подписатсия накарда бошӣ, ҳатман зер кун.